بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. امام رضا علیہ السلام فرمود که حقیقی ایمان و حقیقی بندگی سه نشانی. عقد بالقلب. اولا نشانیش این است که انسان از دل خوب باور و عقیده داشته باشه، یقین داشته باشه بلی از حقایقی که پروردگار عالم بیان کرده، مثل توحید، مثل نبوت، مثل معاد، مثل مکافات عمل و مختلف چیزهایی که من قرآن پروردگار عالم بیان کرده. و لفظ باللسان. و برای از چیزایی که باور قلبی داره و یقین قلبی داره، اونا را که زبان خو اقرار کنه، اونا را که زبان خو بیان کنه و بوه که ما بل اینزی چیزا عقیده دارم، اینی چیزها عقیده ماست. و عمل بالجوارح. وقت اعضا و جوارح خود در مطابق از چیزایی که عقیده داره بلی از اونا عمل کنه. او چیزهایی که پروردگار عالم انسان را گفته، اونا را مو به مو و خوب اونا را بلیشی عمل کنه. لہذا امام علیه السلام می فرماید که ایمان بغیر از این سه شرط نامکمل است. هر کدامی از مو ایمان از خود باید در مطابق از این سه معیار توخ کنی که مو کدام از اینا را